سلام دوستان، من زهرا هستم. به دوره آموزشی گل‌های مخملی خوش اومدین. وسایل مورد نیاز این دوره: پارچه مخمل کشی، زانفیکس متری، پارچه ارگانزا یا حریرای نازک میتونین استفاده کنین، چسب حرارتی، رنگ‌های مخصوص به پارچه، پشم شیشه، خودکار حرارتی، مروارید و کریستال در سایزهای مختلف، سیم گلسازی در سایزهای 3, 5 و 7، اتوی گلسازی و اتوی خانگی، قیچی، فندک و کارگاه خیاطی هستش.